سلام خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. آقا فکر کنم من اولین بار که جلوی دوربین هستم و همیشه با صدای من تو ویدیوهام آشنا هستیم. ولی خب امروز اولین بار اومدم جلوی دوربین و به خاطر گل روی شما و میخوام چهار تا از سوالات پرتکراری که تو این مدت 2 ساله از من پرسیدین رو جواب بدم. یکیش اینه که آقا چیکار کنیم که قالبمون ترک بر نداره، یعنی این قالبی که هست قالب ترک بر نداره. سوال دومی که چطور سینک گرانیت رو از قالب راحت تر در بیاریم. سوال دومتون اونه. و سوال سوم از چه نوع واکس و فیلمی استفاده میکنیم. سوال سومتون اونه. و سوال چهارم که خیلی از همه مهمه و همیشه هم از من میپرسین، از چه نوع الیافی برای قالبگیری سینک‌های گرانیتی انجام میدن. با من همراه باشین تا به این 4 تا سوالتون جواب بدم. اولین مورد، آقا پیام دادن چرا قالب سینک گرانیتی ترک میکنه، یعنی قالبی که هست و این قالب ترک میکنه. علتش هم آقا معلومه چرا ترک میکنه. شما فکر کنید فرمولی که تولید کردین و اون مواد ریخت موادی که انجام میدین رو داخل قالبتون، خب اون فرمول درست نباشه، شما قالبتون چی میشه؟ ترک برمیداره. چرا ترک برمیداره؟ چون این خود درست خشک نمیشه. بعد از این که بخواین قاسین رو از قالب در بیارین، خب این چون خشک نشده باعث میشه که شما با چکش، با این چکش های تخم‌آوی بزنید رو قالبتون از اینجاها ترک برمیداره. پس لطفاً همیشه به دمای محیطتون، به دمای سینکتون، بعد چی میگن، نوع فرمولی که ترکیب موادی که انجام میدین همیشه به اونا توجه داشته باشین. یعنی شما اگه فرمول رو درست انجام نده باشین، اسید کوبالت رو با رزینتون درست قاطی نکرده باشین، این از قالب دیر در میاد، مجبور میشین که با چکش تخم‌آوی این کار رو انجام بدین. دومین سوالی که ازم در مورد سینک‌های گرانیتی پرسیدین، از چه نوع واکس و فیلمی برای جدا کردن سینک گرانیتی از قالب استفاده کنیم، یا پرسیدیم که چطور سینک رو از قالب به راحتی در بیاریم. آقا مشکل اصلیتون اینه، خب واکس SV6 پولیا، خب شرکت پولیا مال تو کشور ترکیه است. خب اگه این رو درست بر روی قالبتون بکشین با یه اسفنج، خب با یه اسفنج بکشین درست رو قالبتون، بعد از 10 دقیقه که کامل موند، خب با یه دستمال تمیز چیکار کنین؟ این رو پاک کنین از قالب، یعنی واکسی که بر روی قالب زدین رو خب چیکار کنین؟ با دستمال تمیز پاکش کنین. این از اون. خب بعد از اینکه پاک کردین چیکار میکنین؟ با استفاده از فیلم جدا کننده پولیا. این فیلم چیکار میکنه؟ آقا این فیلم باعث میشه که بین قالب و سینک گرانیتیتون چی بشه؟ یه لایه سلفون مانندی ایجاد کنه. این فیلم خب باعث میشه که هم سینکتون از قالب راحت تر بیاد، هم عمر قالبتون بیشتر میشه، یعنی باعث میشه که چکش کاری کمتر انجام بده. حالا چیکار کنیم که چکش کاری کمتر انجام بشه؟ حالا اینم ببینید که من این مایع پولیا که هست یکم گلیزه، خب غلیظ‌تر از چیزی که بشه رو قالب کشید. من میریزم داخل این بطری‌ها. خب چیکار میکنم؟ یکم بهش، یعنی اینقدری که فیلم پولیا ریختم، اینقدرم چیکار میکنم؟ آب بهش اضافه میکنم. خب اینقدر که بهشون غلظته از بین بره. خب من حالا اینو قبلا قاطی کردم، حالا استفاده کردم، اینطوری میریزم رو اسفنج. یکم که اسفنج خیس شد میکشم کجا؟ رو قالبم. خب این چی میشه؟ باعث میشه که یه لایه سلفون مانند بین سینک و قالب ایجاد کنه و خیلی راحت از سینکاتون از قالب جدا بشه. ولی یه نکته مهمی هم که هست، خب ببینید اگه شما فرمول تولید سینک گرانیتی رو درست انجام نداده باشین، خب این اتفاق نمیفته، سینکتون از قالب راحت جدا نمیشه. فرمول چیه؟ آقا 7 کیلو رزین ریختی داخل سطلت، خب حالا فصل پاییزه، یه 30 گرم کوبالت بهش اضافه میکنید، بعد کربنات کلسیم رو اضافه میکنید، میکست انجام میدید. خب میکست که انجام دادی، در آخر که میخوای ریخت رو انجام بدی داخل قالبت،
که ژلکوتش رو زدی، بعد چی میگم ژلکوت رو زدی، پیچاش رو بستی، پشت قالبت رو گذاشتی، پیچاش رو زدی. خب چیکار می‌کنی؟ الان می‌خوای ریخت انجام بدی. 7 کیلو رزین، 30 گرم کوبالت، تقریبا یه 13-14 کیلو کربن و کلسیم. خب میکسش رو انجام دادی. میای چیکار کنی؟ یه 20 گرم هم اسید ترکیه‌ای میزنی. آقا اسیدهای ایرانی درست زودتر خشک میشن ولی گرمای لازم رو برای کوچک شدن سینک داخل قالب رو نمیدن. پس اسید ترکیه‌ای استفاده کن. خب 20 گرم میریزی، میکس رو انجام میدی، میاری میذاری. چیکار میکنی؟ میریزی داخل قالبت. خب بعد از اینکه داخل قالبت ریختی یه 2 ساعت 3 ساعت صبر میکنی مایع چیکار کنه؟ خودشو بگیره. یعنی میخوای پیچاشو باز کنی شره نکنه بریزه بیرون. خب بعد از اینکه پیچاشو بستی مایع غلیظ شد، در واقع سفت شد تو یکم. خب چیکار میکنی؟ پیچای دور اطراف قالبت رو باز میکنی، پشت توجه کنید پشت قالبتون رو بر میدارید. یعنی اون جایی که سیفونایی که هست رو تمیزکاری انجام میدی، پشت قالبت رو بر میداری میذاری بمونه. یعنی پشت قالبت رو برداری، این هم سینکتون داخل قالب ترک بر نمیداره و بعد از اینکه 12 ساعت گذشت خب سینکتون رو اینطوری راحت از قالب در میاد. دیگه نیازی به چکشکاری نیست. اگر هم چکشکاری شد بدونید که یا فرمولتون درست نبوده یا دمای محیطتون کمتر بوده، باید اسید کوبالت بیشتری بزنید. این 2-3 تا مورد رو رعایت کنید، سینکتون به راحتی از قالب بیرون میاد. سومین موردی هم که تو کانال یوتیوبمون بهم پیام دادین خب اینه که آقا چرا بعد از اینکه سینک گرانیتی رو تولید کردیم پشتش حباب داره؟ خب پشت سینک گرانیتی حباب داره، علتش چیه؟ آقا اول اینکه خاصیت رزین پلیستر اینه که حباب بیاد بیرون، یه طرفش صاف میشه، اون طرفی که پشتی هست خب حباباشو میاره اونجا دیگه حباب میزنه. قسمت هایی که معمولا این طرف سینی و 2 تا لگنا معمولا چیه؟ حباب داره. حالا بخوایم اون حبابا رو از بین ببریم، چطور این حبابا رو از بین ببریم؟ با من همراه باش. رفتم چیکار کردم؟ رفتم قالب پشت قالب رو از اون ور آوردم. خب آقا یه موردی که هست اینه، شما وقتی این قالب رو میذارید پشت قالب رو میذارید رو قالب اصلی، خب یعنی ژلکوتش رو واکس و فیلمش رو زدی، ژلکوت هم زدی، خب میذاری رو قالب اصلی، ریخت مواد تو انجام میدی. خب این باعث میشه چی بشه؟ پشت سینکایی که تولید کردی رو حباب داشته باشه. گفتیم خاصیت رزین پلیستر حباب دار بودنشه. خب چیکار کنیم که این حباب نداشته باشه؟ اول از همه یه مقدار از اون 20 کیلو مواد اولیه‌ای که گرفتین رو حاضر کردین رو خب میارین توی یه سطلی، یه ظرفی، یه نیم کیلو 750 گرم خب میریزین، یکم اسید میزنی، 2 گرم 3 گرم اسید میزنی بهش. خب چیکار میکنی؟ میای میکشی اینجاها، یعنی طرف سینی کف لگن ها میکشی اونجا، چون عمده ترین حباب هایی که هست چی میشه؟ این قسمت هست، یعنی سینی و 2 تا کف لگن ها عمده ترین حباب. میذاری یکم خوش بشه، یکم ژل مانند که شد چیکار میکنی؟ میای میذاری رو قالب اصلی، پیچاشو میبندی، ریخت مواد تا انجام میدی. بعد چیکار میکنی؟ بعد از اینکه ریخت مواد انجام دادی، یکم مواد خودشو گرفت، چیکار میکنی؟ میای پیچا رو باز میکنی، این پشت قالب پشتی رو بر میداری و چیکار میکنی؟ میبینی که پشت سینکایی که تولید کردیم رو حباب نداره. و سلام. همین مورد چهارمی که هست، خب از من پرسیدین که از چه نوع الیافی برای قالب گیری سینکای گرانیتی انجام میدم. خب آقا اینه الیاف نوع 225 روغنی هست. خب یعنی 225 روغنی رو من بعضی موقع که برای لایه های اول قالب گیری میخوام انجام بدم، معمولا اینو چیکار میکنم؟ اینطوری از وسط جدا میکنم، یعنی 225 که خیلی نازکتر از بقیه الیاف هاست، من اونم باز چیکار میکنم؟ از وسط جدا میکنم که نازکتر بشه. خب
یعنی ویدیوهای قالب گیری رو اگه دیده باشین، من اینطوری قبل از اینکه الیاف بچینم رو سینک ما یا مدل قالب گیریم، همیشه این الیاف رو چیکار میکنم؟ اینطوری از وسط جدا میکنم. خب از وسط اینطوری جدا میشم که نازکتر بشه. ببینید الان این خیلی نازکتر از این شد، این قسمتش. خب میبینید کلا دیده میشه از این خیلی نازکتر شد. پس چیکار میکنم؟ همیشه اینو از هم جدا میکنم، بعد میارم میچینم رو مدل قالب رو، چون این هم حباب کمتری ایجاد میکنه رو قالب. خب بعد یه موردی هم که خیلی راحت‌تر میخوابه رو مدل سینک گرانیتی یا مدل قالب گیری اینطوری. پس این رو همیشه مد نظرتون باشه. آقا من از این نوع الیاف استفاده میکنم برای قالب گیری، بعد الیاف 225 روغنی و اونم چیکار میکنم؟ از وسط نصف میکنم، یعنی اینطوری یه جوری که جدا میکنم از وسط. اینم از اون. بعد چند لایه هم چیز میکنم برای قالب گیری سیلیکای گرانیتی استفاده میکنم. آقا من معمولا اگه قالب یک طرفه باشه که این یک طرفه هست، خب چیکار میکنم؟ یا این یک طرفه هست، تقریبا 10 الی 9 الی 10 لایه میذارم. خب ولی این که دو طرفه هست، خب معمولا 7 الی 8 لایه میذارم قالب گیری میکنم، یعنی 7 الی 8 لایه میذارم رو هم دیگه و قالب گیریامو انجام میدم. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. آقا اگه دوست داشتین حتما کامنت کنین، سوالاتتون رو بپرسین. حتما از این به بعد حالا خودم سعی میکنم بیشتر جلوی دوربین باشم و به سوالات پرتکرارتون جواب میدم. پس سوالاتتون حتما تو کامنت ها از من بپرسین. یا علی.